فقط از این ناراحتم که آدمی که انتخابش کردم همون آدم امروز داره زجرم میده. از اینجا دارم میرم. موقع رفتن میخواستم یه خبری بهت بدم. بعد از اینکه طلق آیسا رو گرفتم جشن عروسیشو بار. برای چی دست از سر آیسان بر نمیداری؟ دست خودم نیست. یه دختر بهتر از اون برات پیدا میکنم پسرم. به جز اون هیچ کسی رو نمیخوام. ببین عارف، ازدواج زوری چیزی جز ناراحتی نداره. منم به جز اون دیگه چیزی رو نمیخوام. کاری که شروع کردین و دارین ادامش میدین خیلی اشتباه نیربرم. کاری که شروع کردیم و ادامش میدیم چیه؟ توطئه جدا کردن داداش و زن داداش. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.